سلام به شنونده های عزیز. سلام به همه. صدای ما رو در بخش موسیقی از استودیو سوادستان میشنوید. با افتخار قسمت دیگه از این سری پادکست رو میزبان شما هستیم. توی این پادکست میخواییم درباره یکی از ابر ستاره های موسیقی راک، یعنی فردی مرکوری صحبت کنیم، خواننده‌ای که زمان اجراش میلیون ها آدم محو اجراش بودن. من سمیرا به همراه ساجده عزیز میزبان شما هستیم تا درباره این ستاره موسیقی راک صحبت کنیم. Somebody better put your bag into your place. We will rock you. Sing it. We will rock you. فردی مرکوری خواننده، آهنگساز و موزیسین مشهور سبک راکه که عمده شهرت خودش رو با گروه کوئین به دست آورده. آهنگ و آلبوم هایی که اون با کوئین به بازار عرضه کرد به طور مداوم در تاپ چارت های دهه 1970 و 1980 بریتانیا و آمریکا حضور داشت. همواره از او به عنوان یکی از افسانه ای ترین خوانندگان سبک راک یاد میشه. فردی مرکوری بخشی از تاریخ موسیقی راک هم هست. نام اصلی فردی مرکوری فاروخ بلساراست. اون در تاریخ 5 سپتامبر سال 1946 در شهر زنزیبار کشور تانزانیا به دنیا اومده. پدر و مادرش بومی و جر زرتشتی بودن که آیینی‌ست که در ایران ظهور کرده. در اصل اون ریشه ایرانی داره. پس از اون که پدر و مادر مرکوری ازدواج کردن به شهر زنزیبار رفتن، جایی که پدر اون به عنوان صندوقدار در یکی از دادگاه‌های تحت نظر دولت بریتانیا مشغول به کار شد. خواهر فردی کشمیر در سال 1952 به دنیا آمد. درسته. زمانی که فردی 8 سالش بود، خانواده اون رو به یک مدرسه تو بمبئی یا ممبئی کنونی فرستادن. اون توی هند شروع به یادگیری ساز پیانو کرد و بیشتر وقت خالیش هم با عمه و مادر بزرگش میگذروند. بعد از گذشت مدت کوتاهی، مرکوری اولین گروه موسیقی خودش رو به نام دهکتیکس ساخت. اما تو سال 1963 اون به شهر زنیبار برگشت. بعد از اون که در سال 1964 یک انقلاب خونین در کشور تانزانیا شروع شد، مرکوری به همراه خانواده‌اش به انگلستان رفتن و در شهر لندن زندگی کردن. اون تو کالج الدین کالج آف آرت این شهر ثبت نام کرد و دوران تحصیلش توی این کالج با موزیسین‌های مختلفی آشنا شد. تو سال 1969 مرکوری وارد گروه موسیقی به نام ایبکس شد که در اون زمان به عنوان خواننده توی اون گروه فعالیت می‌کرد. اون همینطور تو طول زندگیش و فعالیت هنریش با گروه‌های مختلف فعالیت کرد تا در نهایت گروه افسانه‌ای کوئین شکل گرفت. مرکوری در دهه 1960 هنگامی که تازه به لندن اومده بود با درامر راجر تیلر و گیتاریست برایان می آشنا شده. اونها پس از مدتی با بیسیستی به نام جان دین آشنا شدند. بعد در سال 1971 این چهار نفر گروه موسیقی را تشکیل دادن که مرکوری نام اون رو کوئین گذاشت و اولین کنسرت این گروه در ماه ژوئن همون سال برگزار شد. درسته سمیرا. تو سال 1973 گروه کوئین اولین آلبوم خودش رو به اسم کوئین به بازار عرضه کرد. بعد از این آلبوم این گروه به سرعت آلبوم دوم خودش هم به اسم کوئین 2 منتشر کرد. این آلبوم شاید یکی از اولین آلبوم‌های این گروه بود که در اون ساختار آهنگسازی و هارمونی‌های خاص این موزیسین‌ها به خوبی نشون داده می‌شد. نکته جالب دیگه این بود که این گروه با الهام از سبک‌های مختلف موسیقی آهنگ‌های خودشون رو می‌ساختن. تو بسیاری از آهنگ‌های این آلبوم می‌تونیم المان‌هایی از سبک‌های بلد، فولک، بلوز، راک و پاپ رو ببینیم. اما نکته‌ای که در مورد این گروه وجود داره اینه که موسیقی اونها تنها پس از عرضه آلبوم سوم به نام Sheer Heart Attack به گوش عموم مردم رسید و بسیاری از افراد با این آلبوم تونستن با این گروه ارتباط برقرار کنن. بسیاری از افراد سبک گروه کوئین رو تلفیقی از هارد راک و بوم راک میدونن.
در سال 1975 این گروه با انتشار آلبوم چهارم خودشون به نام A Night at the Opera تونستن غوغایی رو در موسیقی ایجاد کنن. مرکوری به عنوان یک آهنگساز برخی از ترانه های موفق و پرفروش کوئین از جمله بوهمین رابسودی، ملکه قاتل، کسی برای عاشق شدن، منو الان متوقف نکن، مجنون کوچکی که با آن عشق میگوین و ما قهرمانیم رو نوشته. مرکوری علاوه بر فعالیت‌هاش در گروه کوئین به شکل انفرادی هم فعالیت میکرد و گهگاهی هم به عنوان تهیه کننده یا موسیقیدان مهمان برای هنرمندان دیگه به فعالیت میپرداخته. این گروه در ادامه تو دهه‌های 70 و 80 میلادی با انتشار آثاری مثل A Day at the Races در سال 1976، News of the World در سال 1978، The Game در سال 1980 و After the Works در سال 1984 تونست به یکی از بزرگترین گروه‌های موسیقی تو دنیا تبدیل بشه. فروش آلبوماشون سرعت گرفت و کنسرت‌های این گروه با انبوهی از جمعیت برگزار می‌شد. مرکوری نه تنها خواننده و آهنگساز فوق‌العاده‌ای بود، بلکه تو اجرا هم استعداد خارق‌العاده‌ای داشت. اون به خوبی راه‌های ارتباط با طرفداراش رو میدونست و میتونست اونا رو سرگرم کنه. در سال 1989 اما موضوع کمی تغییر پیدا کرد. اون نه تنها آلبوم بعدی کوئین رو تبلیغ نکرد، بلکه اعلام کرد که در تور این گروه شرکت نخواهد کرد. در اینجا بود که بسیاری از افراد حس کردن که اون ممکنه از بیماری خاصی رنج ببره. درسته سمیرا. مرکوری تو تاریخ 24 نوامبر 1991 وقتی که 45 سالش بود به دلیل ابتلا به بیماری اید جون خودش از دست داد. اون قبل از مرگش تو استودیو روی آلبوم بعدی کوئین کار میکرد. تمامی تلاش ها روی این آلبوم تو سال 1995 با انتشار آلبوم Made in Heaven به ثمر نشست. آخرین آلبومی که تمامی اعضای گروه توی اون حضور داشتن. تو سال 2001 مرکوری و گروه اون کوئین به تالار مشاهیر راکن رول وارد شدن. روز قبل در 23 نوامبر اون نامه ای نوشت که متن نامه این بود: من با این نامه میخواهم اعلام کنم که تست HIV من مثبت بوده و من به بیماری AIDS مبتلا هستم. من تاکنون سعی داشتم تا این مسئله یک مسئله شخصی باقی بماند، اما اکنون حس میکنم که وقت آن است که دوستان و تمامی طرفدارانم در دنیا حقیقت را بدانند. امیدوارم تمامی افرادی که این نامه را مطالعه میکنند به من، دکترها و بسیاری دیگر در دنیا بپیوندند تا در کنار هم با این بیماری سخت مبارزه کنیم. تو سال 1992 بسیاری از خواننده‌ها و گروه‌های مشهور راک برای گرامی داشت اون کنسرتی رو به اسم Concert for AIDS Awareness برگزار کردند که با استقبال بسیار خوبی مواجه شد. ساجده در نوامبر 1995 کوئین آلبوم ساخته بهش رو منتشر کرد. این آلبوم از آهنگای منتشر نشده فردی مرکوری از سال 1991، آوتتیک هایی از سال گذشته و نسخه های بازسازی شده از آثار انفرادی مرکوری توسط اعضای زنده گروه تشکیل شده بود. پوستر آلبوم تصویری از تندیس فردی مرکوری رو نشون میده که در حال نگاه کردن به دریاچه المان در مونترو سوئیس، جایی که مرکوری آخرین آهنگاش رو در مونتین استودیوز نوشته و ثبت کرده. روی جلد آلبوم نوشته شده بود که تقدیم به روح جاودانه فردی مرکوری. خب ساجده، من که لذت بردم و امیدوارم که شنوندهای حساسمونم از این پادکست و گفتگو لذت برده باشن. منم واقعا لذت بردم برای اولین حضورم تو این بخش و گفتگو با تو سمیرای عزیزم. امیدوارم که شنونده هامونم لذت کافی رو برده باشن. حتما همینطوره. تا گفتگوی بعدیمون خدا نگهدار. خداحافظ سمیرا. خب یکی دیگه از پادکست های موسیقی ما هم اینجا تموم میشه. امیدوارم که برای شنوندهای عزیزمون جذاب و لذت بخش بوده باشه. تا پادکست های متفاوت بعدی خدا نگهدار. Just a poor boy from a poor family, sparing his life from this monstrosity. Easy come, easy go, will you let me go? Bismillah, no, we will not let you go. Let him go! Bismillah, we will not let you go. Let him go! Bismillah, we will not let you go. Let me go! We'll not let you go. Let me go! Never let you go. Never let me go. Oh, no.
mia, mamma mia. Mamma mia, let me go. Beelzebub has a devil put aside for me. For me.